دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. اگه قدرت انتخاب داشته باشید، چه چیزی رو از دنیا حذف می‌کنید؟ بیایید تو این ویدیو دروغ رو حذف کنیم. اسم این ویدیو هر کسی دروغ خودش رو میگه. راستی تا به حال به این فکر کردید که اگه دروغ رو حذف کنید چه بلایی سر دنیا و حقیقت میاد؟ از اونجایی که دروغ منشأ و هسته اصلی اکثر اشتباهات و خیانت‌ها و دزدی‌های تاریخ بشریته، بودن یا نبودنش در یک جامعه باعث تغییر اساسی در اون جامعه میشه. به این جملات دقت کنید. در کشوری انقلابی میشه. انقلابیون وعده‌هایی به مردم میدن و چند سال بعد تمام وعده‌هاشون پوچ و دروغین از آب در میاد. مورد بعدی در کشور دیگه انقلاب میشه و انقلابیون سالها بعد به تمام وعده‌هاشون عمل میکنن. شما دوست دارید شهروند کدوم یکی از این کشورها باشید؟ کشوری با انقلابیون راستگو و یا کشوری با انقلابیون دروغگو؟ اول یک چیزی رو مشخص کنیم. در دنیایی با این همه میلیارد جمعیت، انسان‌های خوب و بد زیادی زندگی می‌کنن. از اونجایی که دنیای امروز وضعیت خوبی نداره و در اکثر کشورهای دنیا مشکلات اقتصادی و در برخی هم جنگ جریان داره، پس اکثریت بدها بیشتره. یک رهبر یا یک رئیس جمهور بد و بی‌لیاقت با هر اعتقاد و مذهبی میتونه زندگی میلیون‌ها انسان خوب و بی‌آزار رو تبدیل به جهنم کنه. حالا یک سوال، به نظر شما چند درصد مردم دنیا آدم‌های درست و صادقی و به داشته‌های فکری و مادی دیگران احترام می‌گذارن؟ ساده‌تر بپرسم، در هر کشوری که هستید، اگه پول یا حتی کفشتون رو که برند خاصیه رو زمین و تو مسیر آبرین پیاده بگذارید، چند دقیقه طول می‌کشه تا دیگه اونو سر جاش نبینید؟ چندمین نفر برش می‌داره؟ اون پول یا کفش هر چقدر بیشتر روی زمین بمونه، اون جامعه مردم بهتری داره. البته به شوخی، درست برعکس ضرب‌المثل، مال خوب رو زمین نمیمونه. هر وقت این آزمایش رو انجام دادید، دعا کنید مال خوب رو زمین بمونه. چرا که نشون دهنده درستی آدم‌های منطقه و کشور شماست. و صد البته اگه این پول یا کفش رو جلوی کلیسا یا مسجد و یا هر عبادتگاه دیگه‌ای بگذاریم، احتمالاً نتایج تلخ‌تری خواهیم گرفت. حالا فرض رو بر این می‌گیریم که شما قدرت اینو دارید که دروغ رو از دنیا پاک کنید. به نظرتون دنیا چه شکلی میشه؟ فکر می‌کنید همه چی درست میشه؟ یا باز هم قدرت بالاتری لازمه؟ حالا بریم یکم این قضیه رو بازتر کنیم و به جزئیاتش بپردازیم. صداقت یعنی همونی که هستی. دروغ یعنی اونی که نیستی. آدم درست رو بدون نقاب فرض کنید و آدم دروغگو رو با نقاب. از اونجایی که دروغ مثل نقاب میمونه، آدم دروغگو هر چی دروغش قشنگتر و باورپذیرتر باشه، نقابش هم قشنگتره. تبعات درست زندگی کردن برای انسان‌ها کاملاً متفاوته. کسی که در زندگیش با دیگران صداقت داره، حقیقتش یعنی خود درونیش چیز بعید و عجیبی نیست. همینیه که هست و حقیقتشه. بدون نقاب و تکلیف شما با اون روشنه. نیازی ندارید در مقابلش گارد بگیرید یا روش و رفتارتون رو تغییر بدید. با خیال راحت به زندگی و معاشرتتون با اون ادامه میدید. و اون آدم همیشه براتون یه شکله، مثل پدر یا مادرتون میمونه. بهش اطمینان دارید، چون طرف خوب و بدش، نقطه ضعف و قدرتش رو میشناسید. از جانبش خطری شما رو تهدید نمیکنه. اگر هم خطری شما رو تهدید کنه، چون از حقیقت و شدت بد بودن و توانایی‌هاش باخبرید، خیلی راحت میتونید پیشگیری و یا در نهایت در مقابلش ایستادگی کنید. اما در مقابل آدمی که دروغ میگه و صداقت نداره، افشای حقیقتش واقعیت زشت و غیرقابل تحملی رو به بار میاره. اگه اون نقاب قشنگش رو از روی صورتش و روحش برداره، چه حالی بهتون دست میده؟ وقتی میفهمید حرفا و رفتارهای قبلیش با شما پر از دروغ و خیانت بوده، چه حالی بهتون دست میده؟ اون لحظه دنیاتون تیره و تار نمیشه؟ خاطرات گذشته‌تون با اون آدم بیرون نمیشه؟ اون روز تازه به این نتیجه پی میبرید که تجاوز فقط جنسی نیست. روزی که متوجه میشید چه دروغ‌هایی بهتون گفته شده و به حقتون بارها و بارها وقت و بی وقت تجاوز و دست درازی شده، احتمالاً تو لحظه‌ای که به این حقیقت تلخ پی میبرید، با دخترها و زنهایی که در خلوت کوچه و خیابون بهشون تجاوز میشه، یا عمیق‌تر بگم، با زنها و مردهایی که تو بازداشتگاه‌ها و زندون‌های سیاسی دنیا بهشون تجاوز شده، همدردی بهتری میکنید. در هر صورت تجاوزه. چه به جنسیت و چه به حق هر کسی. درسته، دارم اغراق میکنم چون میخوام شنیده بشم. چون میخوام این اعتراضم به دروغ و پستی‌های سیاسی و اجتماعی دنیامون شنیده بشه. تو دنیایی که با فرکانس‌های بالا و بالاتر دروغ گفته میشه، شما نمیتونید حقیقت رو در شرایط عادی و با صدا و فرکانس پایین به گوش مردم برسونید. از اینجایی که اکثر آدم‌ها به دروغ گفتن و دروغ شنیدن عادت دارن، برداشتن ناگهانی نقاب دروغ برای هر جامعه‌ای میتونه عواقب سخت و فاجعه باری داشته باشه.
دروغ یعنی ظاهرسازی و جامعه ظاهربین آدم‌های ظاهرسازی رو به بار میاره. پس اول جامعه‌مون رو برای شنیدن حقیقت باید آماده کنیم. همین الان اگه هممون تصمیم بگیریم ناگهانی حقیقتمون رو بگیم، شاید شاهد اتفاقات و فجایع بیشتری بشیم. چون دروغ‌ها هر چقدر که بزرگتر و فریبنده‌تر باشن، شنیدن حقیقت پنهونشون تحمل ظرفیت بالاتری رو میطلبه. پس اول باید ظرفیت جامعهمون رو برای شنیدن حقیقت بالا ببریم و این با آموزش و تربیت درست امکان پذیر میشه. اول از خودمون و بچه‌هامون و خانواده‌مون شروع کنیم. ریشه دروغ رو در خونه و خانواده‌مون بخشکنیم. این یعنی ما چون دروغ نمیگیم، پس آمادگی و شجاعت شنیدن و روبرو شدن با حقیقت رو داریم. حالا بیایم برسیم به نوع و جنس دروغ‌های موجود تو جامعهمون. یه پدر و یا مادر و یا هر سرپرست خانواده‌ای اگه دروغ بگه، یه خانواده به دروغگویی آلوده میشه. یه معلم اگه دروغ بگه، دانش آموزای یه کلاس به دروغ آلوده میشن. یه مدیر با دروغ‌هاش یه مدرسه رو دروغگو به بار میاره. آموزش و پرورش و یا هر نظام آموزشی تحصیلی که حقیقت تاریخ و دین و اقتصاد رو به دانش آموزا و دانشجویاش آموزش نده، یک جامعه و یک آینده مملو از دروغ و توهم رو برای مردم سرزمینش به ارث میگذاره. حالا به این جمع دروغگو سیاسیون پست و برخی مذهبیون دروغگوتر و ظالمتر رو اضافه کنید تا برسید به امروز ایران و جهان. خیلی تلخ شد. اول این ویدیو فکر نمی‌کردم آخرش این همه کامم تلخ بشه. راستی این کام ما تا کی باید تلخ بمونه؟ به نژاد و این چیزها خیلی معتقد نیستم. ولی اگه از اون زاویه هم به این قضیه نگاه کنیم، حقمون اینی که هستیم نیست. عاقبت و صدای خوشباوری اجدادمون نباید این همه کام ما رو تلخ می‌کرد. شاید به این دلیله که از سالهای دورتر از بچگیمون اول صبح پنیر رو با چای شیرین به خوردمون دادن. شاید ما رو به چای شیرین عادت دادن چون قبلش بزرگان سیاسیونمون شورش رو درآورده بودن. شوری اونا اول قلب گذشتگانمون از کار انداخت و بعدش فشار علانیامون رو بالا برد. چای شیرینشون هم قندی به مرض‌هامون اضافه کرد. چه شوری و شیرینی بیشکوهی. خیلی به تاریخمون ننازیم، چون در هر صورت نتیجه‌ای که نصیبمون شده نه دندونگیره و نه عادلانه. اینو میشه از دلار بالای 70,000 تومان و گوشت کیلویی بالای 800,000 تومان دید. حالا خودتون رو بگذارید جای یه کارگر زحمتکش. آخر ما حقوق 7 میلیون تومانیتون رو بگیرید، کرایه خونه‌تون رو بدید و حالا اگه پولی براتون باقی مونده، برید قصابی محلتون و قصاب محترم محلتون با بقیه حقوقتون احتمالاً در بهترین حالت شاید فقط 2-3 کیلو گوشت پرچرب و پراستخون بهتون بده. باز غذا اگه اون گوشت رو با روزنامه‌ای با تیتر پرابهت تاریخ ایران زمین ببیچه و بهتون بده، تحملش براتون سخت‌تر هم میشه. حالا وقتی رسیدید خونتون، فقط با اون چند کیلو گوشت پرچرب و پراستخون چطور میتونید 90 وعده غذایی یک ماهه آینده خودتون و خانواده‌تون رو تهیه کنید؟ البته به شرط اینکه تا آخر ما خدای نکرده نیاز به دارو و درمان پیدا نکنید. با این اوصاف مسئولین مملکت ما چند سال باید روزه دروغ بگیرن تا یه کارگر ساده دیگه شرمنده خانواده‌اش نشه. برسیم به نتیجه گیری از این ویدیو. قبول کنیم که اکثرمون دروغ خودمون رو میگیم. بعد گناهو میندازیم گردن کسی دیگه. باید قبول کنیم به غیر از سیاسیون و دولتمردای بیکفایت، امثال قصاب‌ها و بقال‌ها و دیگرون هم دست از بی‌انصافی و گرانفروشی بردارن و هر کدوممون تو هر صنفی که مشغولیم، تو مملکتی که رو قیمتاش هیچ نظارتی نیست، صداقت و انصاف داشته باشیم. تا قشر فقیر و کم درآمد جامعهمون که به لطف دولت‌های مختلف سالهای اخیر چند سالیه که به اکثریت تبدیل شده، بتونه یه نفس راحت اقتصادی بکشه. به امید روزی که هیچ دروغی گفته نشه، هیچ کس فقیر نباشه، از اونجایی که دیگه ظلمی نیست، مظلومی هم نباشه. دوستان در اینجا میرسیم به انتهای این ویدیو. نظرات شما برای ما با ارزشه. اگه فکر میکنید انتشار این ویدیو تو جامعه میتونه کمکی به درست شدن وضعیت جامعهمون بکنه، از این کار دریغ نکنید و این ویدیو رو با اطرافیانتون در میون بگذارید. تعداد لایک های شما برای ما نشون دهنده جمعیت دلسوز جامعهمونه. باز هم به دیدن ما بیایید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.